با سلام، توی این ویدیو تصمیم داریم تعویض رم دستگاه ASUS V510UQ رو آموزش بدیم. برای این کار دستگاهمون باید خاموش باشه و باتری از دستگاه خارج کنیم. در صورتی که باتری رو دستگاهمون باشه، برق داخل مادربرد وجود داره و ممکنه به دستگاهمون آسیب برسونه. خب برای این کار دستگاه رو برمیگردونیم و شروع میکنیم به باز کردن پیچ‌های قاب کف دستگاهمون. خب رم این مدل دستگاه رو که داریم بازش میکنیم رم DDR4 هستش که در پایان این ویدیو هم نحوه خرید این کالا رو توضیح دادیم. در هنگام باز کردن پیچا به اونا دقت کنید چون پیچ کوتاه بلند زیاد داره و موقع بستن دستگاه اگه اشتباه ببندی ممکنه که قاب سی دستگاهمون رو سوراخ کنه. خب بعد باز کردن پیچا زیر این درپوش پلاستیکی هم دو تا پیچ داریم که با استفاده از ابزار این درپوش‌ها رو جدا می‌کنیم. به این صورت موقع باز کردن فشار بیش از حد ندید چون باعث خرابی درپوش یا خرابی قاب کف دستگاه میشه. خب بعد باز کردن درپوش رو شروع می‌کنیم به باز کردن پیچ‌های دستگاه. خب بعد این کار با استفاده از ابزار شروع می‌کنیم به باز کردن قاب کف دستگاه. موقع باز کردن قاب فشار بیش از حد ندید چون ممکنه قابای دستگاهمون بشکنه و اگر دیدین قابای دستگاهمون ترک یا شکستگی داره میتونیم مدل قاب دستگاهمون رو تو گوگل سرچ کنیم. مثلا مدل قاب همین دستگاه قاب دی ASUS V510UQ این کالا رو سرچ کنیم و اون رو تهیه کنیم و ازش استفاده کنیم و به این صورت قاب رو جدا میکنیم. خب بعد باز کردن قاب کف دستگاهمون رم ما در این قسمت قرار داره که قبل باز کردن رم ابتدا سوکت باتری رو از دستگاه خارج میکنیم که اول از همه این قفل باتری رو به سمت چپ میبریم به این صورت و سوکت باتری رو از مادربرد جدا میکنیم. خب با فشار دست زبونهای رم رو آزاد میکنیم به این صورت و رم رو از دستگاه خارج میکنیم. برای جا زدن دوباره رم اونو داخل شیار قرار میدیم و اونو به سمت پایین فشار میدیم. ما حالا میتونیم رم جدیدمون رو جایگزین کنیم. حالا برای آشنایی با نحوه خرید این کالا به ادامه ویدیو توجه کنید. برای خرید این کالا میتونید به آدرس www.iranfso.com مراجعه کنید و یا عبارت کامپیوتر افق رو به صورت فارسی در مرورگرتون جستجو کنید. بعد این کالا رو خریداری کنید.